من دیروز که میخواستم پسوردم رو عوض بکنم تو صفحه قسمت ریکاوری که هستیم هم صفحه ایندکسی که هستیم این ایمیل زده نمیشد. من اون صبح چک کردم دیدم که این در واقع اسمی که این طرف هستش پسورد نیو بوده، ولی من پسورد نوشته بودم. همین ته اینم نال کنید، چهارمیش باید نال باشه. یا اگه میخواید HTML بفرستید هدرش کنید یا نالش کنید. حالا من HTML هم میفرستم ببینید چجوری. یا نالش کنید و اینجا اومدم گفتم پسورد پاسورد پسورد بود، یعنی که میتونستید کانکتش کنید اینجوری، فرق نمیکنه، هر جفتش درسته. آدم تو هاست این رو درستش کردم، سیوش کردم و رفرشش میکنم. الان واسه رمزورگو رو میزنیم و به این صورت رو و حالا این سیوی میسیم برمین و سابمیت رو میزنم و میام اینجا و میبینید که رسید به سرعت تمام، مثل خوبان رسید. خب این هم نحوه عوض کردن